تیتر اول امشب: گنجه دومین شهر بزرگ جمهوری آذربایجان زیر آتش ارمنستان. رئیس جمهوری آذربایجان گفته فرصت تجدید قوا به ارمنستان نخواهد داد و قره باغ را پس میگیرد. تیم پزشکی ترامپ میگوید حال رئیس جمهوری ایالات متحده رو به بهبودی است و شاید تا فردا مرخص شود. و جزئیاتی که نشان می‌دهد ناسا 42 سال پیش بدون اینکه متوجه شود احتمالاً نشانه‌هایی از وجود حیات در زهره یافته. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. لحظاتی پیش الهام علیف رئیس جمهوری آذربایجان در سخنرانی که از تلویزیون دولتی این کشور پخش شد گفت قره باغ بخشی از آذربایجان و اون رو پس میگیره. امروز گنج دومین شهر بزرگ جمهوری آذربایجان هدف راکت قرار گرفت. درگیری‌های ارمنستان و آذربایجان حالا به خارج از منطقه قره باغ هم کشیده. ارمنستان نقش داشتن در این حمله رو تکذیب کرده، هرچند رهبر منطقه ناگورنو قره باغ که مورد حمایت ارمنستانه انجام این حمله رو تایید کرده. همزمان و امروز مشاور رئیس جمهوری آذربایجان هم گفته اگر به هر نقطه‌ای در آذربایجان حمله‌ای بخواد صورت بگیره این کشور مواضع نظامی ارمنستان رو منهدم میکنه. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی و دنبال میکنیم. پیش از همه بریم به استانبول. همکارم لیلی نیکفر سخنرانی رئیس جمهوری آذربایجان رو دنبال کرده. لیلی از تازه ترین‌ها بگو. فرداد آقای علیف به این اشاره کرد که مسئول این ناآرامی ها سازمان امنیت همکاری اروپا و همچنین اتحادیه اروپا است، چرا که ما گفته آذربایجان پیشتر بارها درخواست کرده که بر علیه ارمنستان تحریم هایی را اعلام کنند اما این اتفاق نیفتاده. از طرفی گفتش که در واقع اگر ارمنستان بپذیره که قره باغ بخشی از خاک آذربایجانه، اون موقع اون صلحی که منتظرش هستند در واقع برقرار میشه. از طرفی گفته شده که 9 روستا و شهر جبرائیل رو از کنترل ارمنی ها پس گرفته آذربایجان و الان اون منطقه در کنترل ارتش آذربایجان هست. امروز از جانب سخنگوی آقای اردوغان در ترکیه هم اظهار نظرهایی شد در این خصوص و اون هم همین موردی رو که آقای علیف بهش اشاره کرد و گفتش که اگر بیش از 3 دهه است که صلح در منطقه ارمنستان بین مرز آذربایجان و ارمنستان برقرار نشده، این دلیلش اینه که کشورهای ثالثی مسئول این درگیری هستند و منافعی دارند در این درگیری ها و هرچه سریعتر باید از اون منطقه دست بکشند و جامعه جهانی مجاب کنه ارمنستان رو که از خاکی که قانونا متعلق به آذربایجان عقب نشینی بکنه. ممنونم از تو لیلی نیکفر خبرنگار ما در استانبول. همونطور که لیلی هم به درستی اشاره کرد درگیری‌ها بین ارمنستان و آذربایجان همچنان ادامه داره، درگیری‌هایی که اثرش تا خیابون‌های ایران و دفتر ریاست جمهوری ترکیه هم کشیده شده. اما بذارید یک مقایسه کلی بین توان نظامی و اقتصادی آذربایجان و ارمنستان بندازیم و ببینیم زور کدوم یکی بیشتره. اول ببینیم کی برای توپ و تانکش بیشتر خرج میکنه، ارمنستان یا آذربایجان. آذربایجان 5.4% تولید ناخالص داخلیش رو صرف هزینه‌های نظامی میکنه، معادل 2 میلیارد و 73 میلیون دلار. ارمنستان فقط 500 میلیون دلار، یعنی چیزی حدود 4.7%. وقتی به تولید ناخالص هر دو کشور نگاه میکنیم این خیلی عجیب به نظر نمیرسه. تولید ناخالص داخلی آذربایجان تقریباً 4 برابر ارمنستانه. ارمنستان نزدیک به 12 میلیارد دلار و آذربایجان تقریباً 47 میلیارد دلار. و میدونیم که جمعیت آذربایجان هم حدود 7 میلیون نفر بیشتره. ارمنی‌ها بیشتر مسیحی و آذری‌ها بیشتر مسلمانند. صادرات آذربایجان پارسال 20 میلیارد دلار بوده. 90% صادرات آذربایجان از نفت و فرآورده‌های نفتیه. وارداتش 12 میلیارد دلار. تراز تجاریش مثبت 8 میلیارد دلاره. البته اینم بگم که قیمت نفت روی اقتصاد آذربایجان اثر منفی داشته. ارمنستان که نفت و گاز نداره، صادراتش 2 میلیارد و 640 میلیون دلار و وارداتش حدود 5 میلیون دلاره. تراز تجاریش هم منفیه. اما این وضعیت چطوری خودش رو در تعداد ادوات نظامی نشون میده؟
جمهوری آذربایجان 665 تا تانک داره و ارمنستان 529 تا. آذربایجان تعداد خودروهای زرهیش هم از ارمنستان بیشتره. این هم مقایسه توپخانه‌های دو کشور. تا اینجا دست کم روی زمین زور آذربایجان میچربه. اما یه نگاهی هم بندازیم به ادوات نظامی هر دو کشور روی هوا و زیر زمین. ارمنستان اصلا هواپیمای شکاری نداره، اما با 13 تا هواپیمای جنگنده 2 تا هواپیمای جنگنده از آذربایجان بیشتر داره. اگر میپرسید فرق این دوتا چیه، بعد بگم که هواپیماهای شکاری مثل میگ 21 برای جنگ هوایی طراحی شدن و معمولا سرعت مانور بیشتری دارن و هواپیماهای جنگنده معمولا برای حمایت نیروهای زمینی استفاده میشن. این به طور کلی مقایسه قدرت نظامی دو کشور توی هوا 125 به 65 به نفع جمهوری آذربایجان. البته پهپادها هم هستن، مثل پهپادهای انتحاری ساخت اسرائیل که آذربایجان ازشون استفاده میکنه. اما اوضاع رو و زیر آب چطوره؟ اوضاع ارمنستان روی آب و زیر آب تعریفی نداره. در واقع ارمنستان نه زیردریایی داره و نه ناو و نه کشتی جنگی. البته با توجه به اینکه ارمنستان اصلا با دریا مرزی نداره، جنگ ناوها هم بین این دو کشور تعیین کننده نیست. جنگ بیشتر جنگ از هوا و زمینه. پس اینکه هر کدوم چند نفر جنگی دارن مهمتره. آذربایجان با حدود 67,000 نظامی در حال خدمت، 20,000 نفر نیروی فعال حاضر به خدمت بیشتری داره و البته چون جمعیت بیشتری داره، نیروی آماده به خدمت و پشتیبان بیشتری هم داره. من متوجه بیانیه سیاسی دولت ترکیه به نفع آذربایجان هستم که به نظرم رفتاری خطرناک و بی‌ملاحظه است. میخوام یک بار دیگه از اینجا تکرار کنم که ما در کنار برادران آذریمون برای آزادسازی سرزمین اشغالی قره‌باغ ایستاده‌ایم. با مقایسه مساحت، جمعیت و توان اقتصادی و نظامی دو کشور، اینطوری به نظر میاد که در حال حاضر زور آذربایجان روی زمین و هوا بیشتره. اما مثل بیشتر جنگ‌ها، احتمال ورود کشورهای دیگه به جنگ هم محتمله. کشورهایی که قدرت نظامیشون بارها بیشتر از ارمنستان به آذربایجانه. اون وقته که بیشتر از این که توان نظامی این دو کشور مهم باشه، این مهمه که کدوم قدرت ثالث از کدومشون حمایت کنه. حسین آقایی، پژوهشگر امور بین‌الملل از ازمیر ترکیه با ماست. آقای آقایی، الان سخنرانی رئیس جمهوری آذربایجان رو هم کمی پیشتر شنیدیم. به نظر نمیاد که هیچ کدام از دو طرف هیچ تمایلی دارن نشون میدن که به سمت آتش بس برن. همینطور هستش و اتفاقا به نظر میرسه که ما شاهد شدیدترین نوع درگیری بین ارمنستان و آذربایجان از سال 1994 هستیم. یعنی سالی که یک توافق آتشبسی بین طرفین امضا شده بود. همیشه یک سری درگیری‌های وجود داشت ولی این درگیری‌ها به صورت فروزن کانفلیکت یا انجماد شده بود. شما به درستی و خیلی دقیق توضیح دادید این در واقع بالانس نظامی که وجود داره در معادلات، ولی این رو فراموش نکنیم که هیچ یک از طرفین، یعنی نه آذربایجان که الان پشتش به ترکیه گرم هست و نه ارمنستان که پشتش به روسیه تا حد زیادی گرم هست، اینها بدون چراغ سبز روسیه نمیتونن از موشک‌های بالستیک و یا اینکه در واقع جنگنده‌های خودشون استفاده بکنن. اینجا چراغ سبز روسیه مهم هست. چرا من دارم اینو اشاره میکنم؟ اون به خاطر تحولی است که امروز، تحول بسیار مهمی که امروز رخ داده، یعنی مشخصا حمله راکتی که به منطقه گنجه شده که خارج از منطقه قره‌باغ هست. یعنی میخوام این رو بگم که این اقدام ارمنستان میتونه وضعیت رو به شدت خطرناک بکنه، یعنی به سمتی ببره که من فکر می‌کنم ارمنستان میخواد تحریک بکنه روسیه رو که بیاد وارد معرکه بشه و وقتی که روسیه وارد معرکه شد ترکیه یا عقب بکشه و اینکه ترکیه مجبور به مذاکره بشه و وقتی که مجبور مذاکره شدن در واقع اون مناطقی که مورد مناقشه هست و تحت اشغال ارمنستان هست طبق 4 قطعنامه شورای امنیت، اینها رو در واقع نیروهای روسیه بیان اونجا و به عنوان نیروی حافظ صلح باشن. این یکی از سناریوهایی است که من فکر می‌کنم ارمنستان در نظر داره. ولی در تحلیل نهایی اگر این وضعیت در هفته‌های آینده بخواد اینجوری ادامه پیدا بکنه و ما شاید یک جنگ کلاسیک باشیم و در واقع قدرت‌های بزرگ مشخصا روسیه بخواد وارد بشه در این منطقه‌ای که در واقع حوزه نفوذش هست و در واقع منطقه دور نزدیک خودش هست، وضعیت به شدت خطرناک خواهد شد و من فکر می‌کنم که ما داریم تقریبا به اون سمت داریم سوق پیدا می‌کنیم. ممنونم از شما حسین آقایی از ازمیر ترکیه با ما.
تصاویر زنده داریم از عربستان سعودی، شهر مکه. همطور که می‌بینید تعدادی از زائرین مکه در صحن مکه حضور پیدا کردند. برای اولین بار بعد از حدود 7 ماه مقامات عربستان سعودی اجازه دادن تا حج و عمره برگزار بشه. البته فعلا فقط ساکنان عربستان سعودی، یعنی شهروندان خود این کشور و خارجی هایی که ساکن این کشور هستن، میتونن در این مراسم شرکت بکنن. با حدود روزی مثلا 6000 نفر چیزی هستش که مقامات سعودی گفتن. هرچند گفتن از اول نوامبر، یعنی تقریبا 1 ماه دیگه، مرزهای عربستان سعودی به سوی زائران خارجی هم باز خواهد شد تا بتونن بیان و در این مراسم شرکت بکنن. پارسال چیزی نزدیک به 19 میلیون نفر در مراسم حج شرکت کردند. چند روز بعد از انتشار سخنان امام جمعه های اصفهان و بجنورد درباره اونچه که اونا ناامن کردن زندگی برای کسانی که بدحجاب میدونن اعلام شد، حالا امام جمعه بجنورد ابوالقاسم یعقوبی میگه به شدت این سخنران رو تکذیب میکنه و نباید با بدحجابان برخورد فیزیکی کرد و باید اونا رو به قول خودش ارشاد کرد. امام جمعه اصفهان هم لحظاتی قبل گفته منظورش برخورد فیزیکی نبوده و تکذیب کرده. ناهید حسینی، مدیر هماهنگی شبکه زنان ایران برای برابری پایدار از لندن با ماست. خانم حسینی، به نظر میاد که هزینه این چنین حرفایی داره برای مقامات جمهوری اسلامی زیاد میشه. یک زمانی بود که خیلی راحت وای میستادن و میگفتن نه باید با بدحجابی مبارزه کرد، ولی الان وقتی سخنان این چنینی میگن، بازخوردهایی که داره به نظر میاد که در مواردی باعث میشه که عقب نشینی کنن. البته اینو بگم که عقب نشینی اونا به این شکل بوده که همون منظور رو به نحو دیگه بیان کردن. مثلا همین آیت الله یعقوبی گفته که من گفتم برخورد فیزیکی نشه، ولی از زنان محجبه دعوت کرده وارد میدون بشن با زنانی که به قول خودشون کم حجاب هستن. یعنی یه درگیری بین زنها، اختلاف بین زنها میخوان به وجود بیارن. امام جمعه اصفهان هم هممون میشناسیم. ایشون در سال 93 اومد در مقابل نیروهای انتظامی گفتش که باید الان با قوه قهریه با زنها برخورد کرد برای مبارزه بر علیه بدحجابی به قول اونها، و از کلمه چوب تر استفاده کرد. ما شاهد بودیم که بعد از اون حدود 15 تا 17 نفر از زنان اصفهان به یک شکل مورد حمله اسیدپاشان قرار گرفتن. از اون موقع تا به حال هیچ گونه اقدامی برای دستگیری اسیدپاشا نکردن. الان هم ایشون گفته که باید فضا رو براشون ناامن کرد. کجای اینو میخواد تکذیب بکنه؟ به قول شما اگر هم تازه عقب نشینی کرده باشه، اصل مسئله رو که نمیشه پاک کرد. به نظر من در شرایط حاضر زنان نیروهای اصلی تغییر در جامعه ما هستند و حاکمان این رو به خوبی میدونن. زنان این بار به هیچ عنوان عقب نشینی نخواهند کرد و همین مسئله باعث شده که بیشتر بترسن و دست به تهدیدهای بیشتری بزنن. البته باز یادمون نره که هر موقع دچار مشکل میشن همین مسئله بدحجابی زنان رو علم میکنن، تکست میفرستن، مردم رو تحت فشار قرار میدن و به ناحق به اونا گفته میشه که حجاب نداشتن. تازه ما فرض بکنیم که کم حجاب هم بودن، ولی چرا اینا این کار رو میکنن؟ برای اینکه مردم رو نسبت به اون مبارزاتی که در حال حاضر در ایران وجود داره، تظاهراتی که در جاهای مختلف به شکل کم و بیش وجود داره، اینها رو از مسئله اصلی و راه اصلی خودشون خارج بکنن. فقط حرف آخرم رو اینطوری تمام بکنم که هر چقدر جمهوری اسلامی فشار بیاره، شکاف بین حکومت و مردم بیشتر خواهد شد. ممنونم از شما ناهید حسینی از لندن با ما. چند روزی از حملات موشکی به فرودگاه اربیل که در نزدیکی پایگاه نظامی آمریکاست گذشته، اما واکنش‌ها هنوز هم ادامه داره. فرمانده نیروهای آمریکایی در منطقه میگه حملات نظامی به نیروهای آمریکایی در 6 ماه اول سال نسبت به سال گذشته بیشتر شده. در ماه‌های گذشته چندین راکت به اطراف سفارت آمریکا در منطقه سبز بغداد برخورد کرده که این جور حملات هم نسبت به قبل افزایش پیدا کردند. آمریکا تهدید کرده که اگه این حملات ادامه پیدا کنه، دیپلمات‌هاشو از بغداد خارج میکنه و حتی ممکنه که سفارتشو ببنده. اینا تعدادی از حملاتیه که در 1-2 هفته گذشته علیه نیروهای آمریکایی و همینطور سفارت آمریکا در منطقه سبز بغداد انجام شده که به نظر میرسه بعد از سفر نخست وزیر عراق کاظمی به آمریکا افزایش پیدا کرده. 9 مهر ماه در اینجا، یعنی در اربیل در نزدیک فرودگاه
این منطقه حملات موشکی صورت گرفت که منابع مختلف گفتن کار هشت شبی یا گروه‌های شیعه وابسته به حکومت ایران بوده. حالا هم آمریکا، هم مقامات اقلیم کردستان و هم دولت عراق نگرانن که افزایش حملات علیه آمریکایی‌ها در عراق باعث بشه که تنش و درگیری در این کشور افزایش پیدا کنه، اونم در حالی که آمریکا تعداد نیروهاش رو در این کشور کاهش داده. جعفر هاشمی، حقوقدان و تحلیلگر مسائل خاورمیانه با ماست. آقای هاشمی، چطور می‌بینید این افزایش حملات رو در عراق به مواضع آمریکایی‌ها و این احتمالی که ازش حرف زده میشه که ممکنه حتی آمریکا بخواد سفارتش رو تعدیل بکنه یا حتی ببنده؟ وقتی شما بخیر. ببینید این حملات این 6 ماه گذشته واقعا هم شدت پیدا کردن، افزایش پیدا کرده، هم از نظر تعداد و هم از نظر بستره جغرافی و هم از نظر اهدافی که تعیین می‌شده. قبلا فقط حول و حوش در واقع سفارت آمریکا حمله می‌شده، الان گسترش پیدا کرده. ما شاهد بودیم به خودروهای متعلق به سفارت در واقع انگلستان در بصره حمله شده، در ناصریه همچنین حملات شده و اخیراً در اربیل. بنابراین گسترش بسیار زیادی از نظر تعداد و از نظر در واقع گستره جغرافی. منتها این در واقع یک تابعی است از دو تا متغیر. هرچی که این در واقع تنش میان ایالات متحده آمریکا و ایران افزایش پیدا بکنه، ما شاهد افزایش این حملات هستیم و متغیر دومش در واقع بعد از دیدار آقای الکاظمی از ایالات متحده آمریکا و برگشتن ایشون و در واقع آغاز کردن جهت آغازی در واقع اجرای برنامه‌ای که این داشتن از سابق برای در واقع میتونم بگم اعاده آرایش در آرایش سیاسی و سعی در یک نوع توازن سیاسی میان در واقع قوای سیاسی در عراق و فراهم کردن یک بستری برای انتخاباتی که به صورت زود هنگام در آینده در واقع برگزار خواهد شد. ایشون دیشب در یک مصاحبه بسیار طولانی در واقع از سیاست‌هاش گفته و این موضوع رو نفی کردن و کاملا رد کردن و گفته ما هیچ تهدیدی از سوی ایالات متحده آمریکا و هیچ کشوری دریافت نکردیم مبنی بر اینکه اونها سفارتخونه هاشون خواهم بست. دو تا نگرانی اونها در واقع برای ما رسوندن و اعلام آمادگی کردن که میتوانند از حیث امنیتی و لوجستیک به ما در واقع کمک بدن جهت شناسایی این اوامر و کنترل اونها. ممنونم از شما. جعفر هاشمی، حقوقدان و تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لیدز بریتانیا با ما. ساعتی پیش تیم پزشکی دونالد ترامپ گفت وضعیت رئیس جمهوری آمریکا رو به بهبوده و احتمال داره تا فردا مرخص بشه. با این حال پزشک آقای ترامپ حالا تایید کرده که از زمان شروع بیماری 2 بار سطح اکسیژن او افت کرده بوده. همکارم آرش علایی از مقابل بیمارستان نظامی والتر رید در مریلند با ماست. آرش، از آخرین وضعیت رئیس جمهوری آمریکا بهمون بگو. همونجور که پشت سر من می‌بینی طرفداران ترامپ ایستادن، موزیک میذارن، میرقصن. اگر صدای بوق رو بشنوید، من از زمانی که از ایران اومدم بیرون و عروسی‌ها مردم اینجوری بوق می‌زدن تا حالا نشیده بودم همچین چیزی رو. دلیلش هم این که همونجور که شما گفتید دکتر براین گاریبالدی عضو تیم پزشکی ترامپ گفت آقای ترامپ وضعیتش خیلی بهتر شده و احتمالاً تا فردا یعنی روز دوشنبه مرخص خواهد شد و به کاخ سفید خواهد رفت. آقای شان کانلی پزشک کاخ سفید صحبت کرد ساعتی پیش با خبرنگاران. همونجور که شما گفتش که روز جمعه آقای ترامپ اکسیژنش به زیر 94% افت کرده بوده، بنابراین 2 بار زیر ماسک اکسیژن رفته بود. ایشون در ضمن گفتش که آقای ترامپ دومین دوز داروی رمدزویر رو دریافت کرده که تنها دارویی است که سازمان غذا و داروی آمریکا تصویب کرده که میتونه 30 تا 50% دوره نقاهت و بیماری رو کوتاه‌تر کنه. غیر از اون یک کوکتلی از پادتن‌های مختلف که یک کوکتل در واقع تجربی هست رو به رئیس جمهوری آمریکا تزریق کردن و از دیروز هم داروی دگزامتازون رو به ایشون تجویز کردن و دوز اولش رو به ایشون دادم که یک هورمونی است که ثابت شده که میتونه برای کسایی که از مشکلات تنفسی رنج میبرن به خاطر بیماری کووید 19 روشون تاثیرگذار باشه. به هر جهت یک سری از صحبت‌هایی که آقای کانلی کردن هم در تناقض بود با صحبت‌هایی که روز قبل کرده بودن، به همین دلیل مطبوعات هم به شدت به ایشون گیر دادن. ممنونم از آرش علایی در مریلند روبروی بیمارستان والتر رید، جایی که رئیس جمهوری
آمریکا بستری هست و همونطور که پشت سر او هم دیدید تبدیل شده به بخشی از کارزار او، جایی که بسیاری از حامیانش در حال بوق زدن هستند. هرچند معمولا میگن جلوی بیمارستان نباید بوق زد، امیدوارم بیمار قلبی در این بیمارستان نباشه. ممنونم از سارش علایی. طوفان و سیلاب شدید بخشی از اروپا از جمله فرانسه و ایتالیا رو درگیر خودش کرده. بسیاری خونه‌هاشون رو از دست دادن و یا مجبور شدن به پناهگاه‌ها برن. برق بعضی از مناطق جنوبی فرانسه هم هنوز قطعه، اما برق پاریس قطع نیست و همکارم نیلوفر پور ابراهیم با نور و تصویر خوب از اونجا با ماست تا به ما بگه که وضعیت الان در فرانسه و ایتالیا چطوره. بله، در جنوب شرقی فرانسه و شمال غربی ایتالیا از 2 شب پیش این سیل در جریان خانه‌های بسیاری رو ویران کرده، پل‌ها و جاده‌ها رو در مسیر خودش از بین برده و باعث شده ارتباط برخی دهکده‌ها به طور کامل با بیرون قطع بشه. برخی از اونها هنوز برق و تلفن ندارن به دلیل اینکه خطوط تلفن و برق بر اثر سیلاب از بین رفته. ارتش فرانسه هلیکوپتر و هواپیماهایی رو برای بیرون آوردن حدود 270 نفری که حالا در واقع توی این مناطق گیر افتادن داره به کار میبره، ولی وضعیت بد آب و هوا، باران و ابر و همینطور سیلاب کار امدادرسانی رو سخت کرده و کار اونها رو پیچیده تر کرده. از طرف دیگه هنوز جستجو برای پیدا کردن برخی از مفقودین ادامه داره. تا اینجا گفته میشه که 2 نفر در فرانسه جانشون رو از دست دادن و اونطور که همین دقایقی پیش اعلام شد در ایتالیا آمار کشته شدگان به 4 نفر رسیده و ایتالیا گفته که در این منطقه وضعیت اضطراری به همین دلیل اعلام میکنه. شهردار نیس، منطقه‌ای که بیشترین درگیری رو به حومه اون و اطرافش داشتن، گفته این یکی از بدترین سیلاب‌ها در 1 قرن گذشته است و گفته که دارن تلاش میکنن برای اینکه تا روزهای آینده حداقل ارتباط جاده‌ها رو با این مناطق حذف بکنن. ولی برای خیلی ها این 2 شب گذشته زمان خیلی بدی بوده، مثل یک کابوس بوده. در عرض چند ساعت به اندازه 3 ماه در این منطقه بارون باریده و حالا وضعیتی رو ایجاد کرده که خیلی ها تصورش رو هم نداشتن. خیلی ها به نیس برای کار میرفتن، مجبور شدن همونجا بمونن و 2 روز نتونستن به خانه های خودشون که در اطراف این منطقه بوده برن و بنابراین اونها هم وضعیت مناسبی ندارن. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم در پاریس. اما از طوفان و وضع زمین گفتیم، سری بزنیم به همسایه‌مون در منظومه شمسی یعنی زهره. اخترشناسان میگن نشانه‌های حیات در جو این سیاره صخره‌ای و آتشین رو میشد 42 سال پیش وقتی که ناسا کاوشگرش رو به زهره فرستاد کشف کرد. ولی خب همین چند هفته پیش در روی زمین با تلسکوپ همین کشف جنجالی صورت گرفته بود. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از مونتریال کانادا با ماست. آقای ناظمی، ما داشتیم چمدونامون رو جمع می‌کردیم برای مریخ، اما الان نشانه‌های حیات داریم می‌بینیم در زهره. بله، این به نظر میاد همینطور که میگه اتفاق مهمی باشه در تغییر جهت و تغییر رویکرد ماموریت‌های آینده فضایی که شاید توجه بیشتری به سیاره زهره که در واقع هنوز برای ما معمای بزرگی هست اتفاق بیفته. همونطور که گفتین چند هفته گذشته با استفاده از مجموعی از رصدخانه‌های رادیویی، اخترشناسان با استفاده از روش طیف سنجی متوجه حضور در واقع ترکیبی شیمیایی به نام فسفین، ترکیبی از یک مولکول در یک اتم فسفر و 3 اتم هیدروژن شدند که در ارتفاع حدود 50 کیلومتری از سطح سیاره زهره و در جو زهره وجود داره. کماکان جو زهره جو فوق‌العاده آشوبناک و خطرناکی هستش. میدونیم که در اونجا احتمال بارش‌های اسید سولفوریک وجود داره و در روی سطح فشار اونقدر زیاده که خرد کننده است. دما به خاطر پدیده گلخانه‌ای که به حد اشباع رسیده گرمترین نقطه منظومه شمسی رو به وجود میاره. اما تو ارتفاع 50-60 کیلومتری فشار اتمسفر در واقع معادل اون چیزیه که ما روی زمین احساس میکنیم. حالا این ترکیب فسفین اگر در واقع مجددا هم تایید بشه که به نظر میرسه هر روز شواهد بیشتری داریم، چیزی هست که روی زمین یکی از نشانگرها یا اثر انگشت‌هایی هستش که از حیات وجود داره، یعنی حاصل در زوال مواد عالی هستش که زمانی زنده بودن در حال زوال هستن. ما تا الان در بعضی از سیارات مثل مشتری و زحل که سیارات سنگینی هستن سازوکاری وجود داره که در اعماق سیاره به وجود بیاد. زهره تا جایی که ما میدونیم فاقد چنین سازوکاریه. بنابراین 3 تا گزینه مطرحه: یک،
در این ارتفاع از سطح سیاره زهره نوعی حیات وجود داره که ما این نشانگان رو از خودش تولید میکنه. 2 سازوکار دیگه ای داره اتفاق میفته در سیاره زهره که ما هنوز ازش اطلاعی نداریم، برای ما ناشناخته است. و 3 اینکه شاید ما دیتاهایی که به دست آوردیم خطا بوده، که اتفاقی که دیروز افتاد و در واقع گروهی از محققان رفتن داده‌های یک مدارگرد قبلی رو به دست آوردن نشون میده که احتمال این گزینه کمتره، احتمال زیاد فسفین وجود داره. حالا ما باید به دنبال تفسیر باشیم، آیا نشانه حیات هست یا سازوکاری که هنوز نمیدونیم. ممنونم از شما پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از مونتریال کانادا با ما. و ما هم به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول. اگر در کنار شما از ناشنوایان و افراد دارای شنوایی کم الان نشستن، بهشون بگید که برنامه رو میتونن در یوتیوب ایران اینترنشنال از چند ساعت دیگه با زیرنویس فارسی هم ببینن. تا برنامه بعدی، بدرود.